تو برنامه قبلی به انقلاب تونس و بهار عربی پرداختیم. تو این برنامه هم میخوایم به انقلاب سریلانکا بپردازیم. اصولاً چرا مردم به حکومت‌ها مشروعیت میدن و سالها بعد باعث سرنگونی اونها میشن؟ تو این برنامه به انقلاب سریلانکا میپردازیم و با هم بررسی میکنیم که چرا این انقلاب شکل گرفت. برای شناخت سریلانکا باید بریم به سده‌های 12 و 13 میلادی، زمانی که بازرگانان مسلمان بیش از پیش به بازرگانی در جزیره سریلانکا، جزیره کوچک در جنوب هندوستان می‌پرداختند و تا اوایل قرن 16 داد و ستد منطقه رو در دست داشتند، تا اینکه در سال 1505 میلادی پرتغالی‌ها نواحی ساحلی سریلانکا رو فتح کردند و خود کنترل اوضاع رو در دست گرفتند. حدود 150 سال بعد هلندی‌ها جای پرتغالی‌ها رو گرفتن و حدود 140 سال بعد هم در سال 1795 بریتانیا تصرفات هلند رو اشغال و سریلانکا رو مستعمره رسمی خودش کرد. حالا این جزیره کوچیک در جنوب هندوستان چی داره که انقدر در استعمار کشورهای غربی بود؟ سریلانکا به علت نزدیکیش به هند و همینطور وجود قهوه، آووکادو، نارگیل، موز و بسیاری میوه‌جات کمیاب دیگه مورد توجه کشورهای غربی بود. جمعیت کوچیکی داشت و همین امر کنترل این کشور رو برای غربی‌ها راحت‌تر می‌کرد. در سالهای جنگ جهانی اول نهضت استقلال طلبی مثل بسیاری از نقاط دیگه جهان در سریلانکا هم شکل گرفت. آزادی‌های ظاهری انگلیس نتونست این نهضت رو راضی کنه و سرانجام در 4 فوریه 1948 سریلانکا به استقلال کامل دست یافت. پس از حدود 40 سال استقلال، بی‌عدالتی و فقر باعث جنگ داخلی سریلانکا شد. جنگی که سالها ادامه پیدا کرد. مردم به جون هم افتاده بودند و هر گروهی قسمتی از جمعیت کشور رو با خودش همراه کرده بود. هر گروهی می‌خواست قدرت رو خودش در دست بگیره و حاضر به مسالمت با گروه دیگه نبود. بالاخره در سال 2005 پس از سالها جنگ داخلی، ماهیندا راجاپاکسا با نشون دادن خود به عنوان مردی ساده از جنوب یک روستا در برابر نخبگان سیاسی شهری و غربی در کلمبو ایستاد و قدرت رو به دست آورد. اما برعکس اونچه که وانمود میکرد مردمی نبود. اون همچنین وعده پایان دادن به جنگ داخلی 10 ساله علیه گروهی از جدایی طلبان تامیل در شمال سریلانکا رو داد. ماهیندا در سال 2004 پس از پیروزی ائتلاف آزادی خلق متحد اول نخست وزیر شد و بعد به سمت ریاست جمهوری انتخاب شد. بعد از اینکه رئیس جمهور شد، برادر خودش رو به عنوان نخست وزیر معرفی کرد. جنگ‌های داخلی پس از گذشت 25 سال در سال 2009 بالاخره به پایان رسید. ماهیندا و برادرش مورد حمایت اکثریت سریلانکایی‌ها بودند و این احساس توانمندی باعث شده بود تا آنها وام‌های هنگفتی رو که به اسم آبادانی کشور از بانک‌های جهانی گرفته بودند خرج خواسته‌های شخصی خودشون و گروه‌های اطرافشون بکنن. وام‌هایی که قرار بود صرف زیرساخت‌های کشور و راه‌اندازی صنعت و تولید بشه، صرف ساخت و سازهای بی‌رویه و پروژه‌های رانتی و ضررده شده بود. اونها سیاستمداران بسیار ضعیفی بودند که در محاصره شارلاتان‌ها افتاده بودند. در دوره ریاست جمهوری مالیات‌ها کاهش یافت، نرخ‌های بهره کاهش یافت، وام‌های هنگفت جدیدی دریافت شد، پول چاپ شد، اما همگی در زمانی نامناسب. کمبود ارز ناشی از بمبگذاری‌های سال 2019 و شیوع ویروس کرونا تأثیری مخرب بر صنعت گردشگری سریلانکا گذاشت.
سیاست‌های دولت راجاپاکسا در کاهش مالیات‌ها باعث شد تا میزان درآمد دولت از این محل به حداقل ممکن برسه. در یک چشم به هم زدنی اونها دیدن که سریلانکا 51 میلیارد دلار بدهی داره، ولی دولت توان بازپرداخت این بدهی رو نداره. سریلانکا برای اولین بار در تاریخ استقلال این کشور بود که نتونسته بود وام‌های خودش رو بازپرداخت کنه و در یک قدمی فروپاشی کامل اقتصادی قرار گرفت. به همین علت معترضان بر روی ماهیندا اسم مینا رو گذاشتن و خواستار استعفای دولت شدن، اما اون در برابر خواسته‌های معترضان مقاومت کرد. اعتراضات در سریلانکا تقریباً از ماه ژوئن سال 2021 و زمانی آغاز شد که کشاورزان اتحادیه‌های کارگری به دلیل اعمال ممنوعیت در واردات کودهای شیمیایی، حشره‌کش‌ها و علف‌کش‌ها دست به اعتصاب و اعتراض زدند. از طرفی هم برق در داخل کشور به صورت مداوم و طولانی مدت میرفت. گاهی وقتا تا 16 ساعت مردم برق نداشتند. آب نداشتن. بنزین در کشور کمیاب شده بود. دارو پیدا نمیشد. مواد غذایی انقدر کم شده بود که مردم یک وعده غذا می‌خوردن و حتی بعضی وقتا غذا هم نمی‌خوردن. اعتراضات گسترده‌تر شد و بحران شدیدتری رو به وجود آورد. دولت به دنبال اون بود تا از طریق ممنوعیت در واردات این اقلام 400 میلیون دلار صرفه‌جویی ارزی بکنه تا بتونه بخشی از بدهی خودش رو بپردازه. بحران اقتصادی در سریلانکا باعث شد تا بسیاری از مردم روزها در صف انتظار دریافت ضروریات زندگی مانند گاز، نفت، بنزین، شکر، شیر خشک و دارو بایستند. و این در حالی بود که تنها در سال 2022 بیش از 16 نفر جان خودشون رو در همین صفها از دست داده بودند. زنان حامی معترضان در تظاهراتی خودجوش اعتراضات در بیرون از اقامتگاه شخصی رئیس جمهور را آغاز کردند. با قطع برق پس از 13 ساعت مردم در نزدیکی اقامتگاه رئیس جمهور تجمع کردند. ماه بعد از اون هم معترضان در بیرون دفتر ریاست جمهوری دست به تظاهرات زدند و جنبشی به نام مبارزه رو به راه انداختند. در 9 می 2022 ماهیندا راجاپاکسا حامیان خودش رو در محل اقامتش سازماندهی کرد. وفاداران به ماهیندا به معترضان حمله کردند. تشدید اعتراضات و خشونت تلافی‌جویانه علیه وفاداران راجاپاکسا در سراسر جزیره اوج گرفت. مردم دو دسته شده بودند: گروهی طرفدار ماهیندا و گروهی بر ضد ماهیندا و با هم درگیر شده بودند. اما دیگه دیر شده بود. مردم معترض رو نمیشد با این کارها ساکت کرد. مردم به قدرت خودشون پی برده بودند. هزاران معترض از سراسر این کشور با در دست داشتن پرچم‌های سیاه در کلمبو مقررات منع رفت آمد رو زیر پا گذاشته بودند و با عبور از موانع پلیس به محل اقامت رئیس جمهور حمله کردند. در این اعتراضات در سراسر این کشور ده‌ها نفر کشته و دست کم 250 نفر زخمی شدند. اعتراضات به تدریج تمام کشور رو فرا گرفت. در روز 9 ژوئیه معترضان سریلانکایی به کاخ ریاست جمهوری که هم دفتر رئیس جمهور و هم اقامتگاه اون بود حمله ور شده و کاخ ریاست جمهوری رو تسخیر کردند و بعد از 92 روز در نهایت رئیس جمهور سریلانکا از این کشور فرار کرد و با هواپیما از سریلانکا به مالدیو رفت. دیگر نزدیکان اون هم با کشتی کشور رو برای همیشه ترک کردند. اونطور که انتظار میرفت با رفتن راجاپاکسا اعتراضات تموم نشد. نخست وزیر حالا شده بود رئیس جمهور موقت، اما در بین مردم هیچ محبوبیتی نداشت. یکی از اولین اقدامات مسینگه به عنوان رئیس جمهور موقت تلاش برای کمک گرفتن مالی به ارزش 4 میلیارد دلار از چین برای حل مشکلات اقتصادی کشور بود. همینطور اون تلاش کرد تا از روسیه بنزین وارد کشور کنه
و به صورت اقساط هزینه اون رو بپردازه. اما همچنان مشکلات اقتصادی در این کشور حل نشده و مردم در انتظار شرایط بهتر هستند. وقایع سریلانکا ممکنه یک انقلاب کامل نباشه، اما بیشک یک تحول عظیم رو در پیش خواهد داشت. I'll always be looking for you, Evie, even if I'm 1,000 miles away. Air escort to Greyhound. You will now be out of range of air cover for the next 5 days. How many crossings does this make? This is my first. I got some. Most likely a U-boat. He's trying to slip under us! Fire! We have a kill. The Wolfpack's hunting us. U-boat, starboard bound! We've lost 7 ships and 50 souls. What you did yesterday got us to today. It's not enough.